حمله مهاجم شهر ساحلی نیس با یک کامیون سنگین به جمعیت در حال تماشای آتش بازی روز ملی فرانسه باعث کشته شدن بیش از 80 نفر و زخمی شدن بیش از 50 نفر شد. بسیاری از زخمی شدگان در شرایط بحرانی به سر میبرند. یکی از نجات یافتگان که شهروند بریتانیاس میگوید: ما آمدن کامیون به سمت پیاده رو را دیدیم. تقریبا 50 تا 65 کیلومتر در ساعت سرعت داشت. از سمتی به سمت دیگر میرفت. نمیدانستیم چه کنیم، پس مثل بقیه به سمت مخالف رفتیم. خیلی به ما نزدیک بود، ولی من تصمیم گرفتم که از دیوار پایین بپرم که بلندتر از انتظارم بود و روی بتون فرود آمدم و مچ دستم آسیب دید، ولی من خیلی خوش شانس بودم. پس از این حمله مرگبار، فرانسوا اولاند رئیس جمهور فرانسه وضعیت اضطراری در این کشور را تا 3 ماه آینده تمدید کرد. خبرنگار یورونیوز از شهر نیس میگوید: هتل نگرسکو در پشت سر من یکی از نمادهای شیک مکانهای تفریحی فرانسه است و در شب گذشته شاهد وحشت غیرقابل وصفی بوده. محل حادثه هنوز توسط پلیس برای جمع‌آوری مدارک بسته است. این اتفاق چهره اینجا را برای همیشه تغییر می‌دهد. Euronews Nice.